چطور میشه بعضی از افراد خود رو در معرض سخت‌ترین چالش‌های زندگی قرار میدن و قوی‌تر از گذشته از اون بیرون میان؟ هرکولس. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز ادامه افسانه هرکول را خواهیم داشت، جایی که او وارد 12 خان می شود، نه برای ماجراجویی بلکه برای رشد و تحول درونی، و از منظر روانشناسی به بررسی 12 خان می پردازیم. هرکول با جادوی هرا دچار جنون شد و در حالت دیوانگی همسر و فرزندان خود را به قتل رساند. وقتی هرکول به هوش آمد، غرق در اندوه و پشیمانی شد. آپولو، خدای حقیقت و شفا، برای شفای روح هرکول حکم کرد که باید 12 سال به خدمت پادشاه اورستئوس درآید و 12 کار دشوار را به انجام رساند تا به جاودانگی دست یابد. این 12 خان سفری از تاریکی به سوی نور، از جنون به سوی خودآگاهی بود. خانه اول، شیر نمیان. هرکول برای مبارزه با شیر قورت پیکر به تپه‌های نمیان رفت که پوستی نفوذناپذیر داشت. او با دستان خود شیر را خفه کرد و پوست آن را به عنوان زره برتن کرد. خانه دوم، هیدرای لرنا. هرکول به شهر لرنا سفر کرد تا هیدرای 9 سر را بکشد، ماری که در زیر آب زندگی می‌کرد و از ورودی دنیای ارواح محافظت می‌کرد. هر بار که یک سر او بریده میشد، 2 سر جایش میروید. برای انجام این کار هرکول از برادرزاده خود اولاوس کمک گرفت. وقتی هرکول یکی از سرهای این هیولا رو میبرید، برادرزاده‌اش بلافاصله با مشعل اون قسمت را میسوزاند تا از رشد مجدد سرها جلوگیری کند. خانه سوم، گوزن طلایی آرتمیس. هرکول 1 سال گوزن ماده مقدس الهه آرتمیس را تعقیب کرد. گوزن قرمزی با شاخهای طلایی و سمهای برنزی. او با صبر و شکیبایی بدون آسیب رساندن آن را به دام انداخت. البته پیش از این از آرتمیس اجازه گرفت تا بدون مجازات چنین کند. خانه چهارم، گراز. هرکول از یک تور غول پیکر برای به دام انداختن یک گراز وحشی انسانخوار خطرناک استفاده کرد و آن را زنده دستگیر کرد تا به پادشاه تحویل دهد. خانه پنجم، استبل‌های اوژائس. این خان حالت تحقیرآمیزی داشت، حتی غیر ممکن بود. پاک کردن تمام کودهای دامی که از استبل عظیم پادشاه اوگایس بود و اون کار رو باید در 1 روز انجام میداد. هرکول با منحرف کردن 2 رودخانه مجاور استبل را زیر آب گرفت و این کار را به راحتی انجام داد. خانه ششم، پرندگان استمافالوس. هرکول میبایست در این خان دسته عظیمی از پرندگان گوشخوار را که در درختان آن ساکن بودند از شهر دور کند. الهه آتنا 1 جفت کراتای برنزی جادویی، صداسازهایی که توسط خدا هفستوئس ساخته شده بود، به هرکول داد. هرکول از این ابزار برای ترساندن پرندگان استفاده کرد و آنها را فراری داد. خانه هفتم، گاو نر کرت. هرکول به کرت رفت تا گاو نر وحشی که همسر پادشاه جزیره را پیسافوئه باردار کرده بود بگیرد. او بعداً مینوتور را به دنیا آورد، موجودی با بدن یک مرد و سر گاو. هرکول گاو را به اورستئوس برگرداند. خانه هشتم، اسب‌های دیمودس. هرکول 4 اسب انسانخوار را اسیر کرد. آنها را نزد پادشاه آورد و اسب‌ها را دوباره به هرا برگرداند، همان کسی که آنها را آزاد کرده بود. خانه نهم، کمربند هیپولیتا. هرکول کمربند زرهی که متعلق به ملکه آمازون‌ها هیپولیتا بود را باید می‌دزدید، ولی او با هیپولیتا صحبت کرد و بدون نبرد این کمربند را به دست آورد. هرچند در روایتی چنین عنوان شده، هرا دسیسه کرد و باعث شد نبردی پیش آید و در این نبرد هرکول با پیروزی که به دست آورد کمربند را گرفت. خانه دهم، گله گاوهای گریون. هرکول برای دزدیدن گاوهای هیولا با 3 سر و 6 پا به آفریقا اعزام شد. در این مسیر دسته‌های هرا کارساز نشد و در نهایت او با گاوها به شهر بازگشت. خانه 11، سیب‌های طلایی هیسپریتا. هرکول مأمور شد تا سیب‌های طلایی را سرقت کند. این سیب‌ها توسط گروهی از حوری‌ها به نام هیسپریتا محافظت می‌شد و هدیه عروسی هرا بود که زئوس به او داده بود. هرکول برای انجام این کار از پرومتئوس و اطلس کمک گرفت،
اما قهرمان در نهایت موفق شد این سیب‌ها را بدزدد و فرار کند، ولی در نهایت سیب‌ها را به همون جایی که تعلق داشت بازگرداند. خانه 12 سربرس، سگ 3 سر هادس. برای آخرین چالش خود هرکول به سرزمین هادس سفر کرد تا سگ 3 سر شرور او را که از دروازه‌های جهنم محافظت می‌کرد را بدزدد. هرکول با استفاده از نیروی مافوق بشری خود در کشتی گرفتن با این هیولا او را به زمین زد و بر او چیره شد. بعد از اتمام این خوان، هرکول سگ را سالم به جایگاه خود در همان ورودی بازگرداند. بعد از اینکه این 12 خوان تمام شد، هرکول پاک شد و به جاودانگی دست یافت. اگرچه سرانجام به خاطر خیانت همسر دومش جان باخت، اما آتنا روح او را به المپ برد تا در میان خدایان زندگی کند. هرکول نامی آشنا برای ما ایرانیان هست. تندیس هرکول بر کوههای بیستون کرمانشاه نقش بسته است. تندیس هرکول پهلوان یونانی سال 1337 در جریان ساخت جاده همدان به کرمانشاه پیدا شد. این تندیس مرد تنومندی به طول حدود 1.5 متر است که بر آرنج دست چپ خود لم داده، همچنان پیاله ای را با این دست گرفته، دست راست را بر زانوی پای راست گذاشته، نشانی از قدرت، آسودگی در پیروزی. پشت سرش درختی است که کماندان و تیردانی از آن آویزان شده و کنارش هم گرز بزرگی به چشم می‌خورد. میگویند احتمالاً درخت پشت هرکول زیتون است که برای یونانیان مقدس بوده و هرکول گرزش را از آن ساخته است. طبق نوشته کتیبه یافت شده از آن مکان، احتمالاً این تندیس به مناسبت پیروزی در جنگ ساخته شده. پیروزی سپاهی از سلوکیان بر سپاه اشکانی حدود 2180 سال پیش. اما این 12 خوان تنها افسانه نیست، بلکه نقشه رمزآلودی از سفر روانشناختی انسان محسوب می شود. کلید نمادینی که می تواند به خودآگاهی و شناخت هیجانها و مدیریت و کنترل آنها کمک کننده باشد. مقاله‌ای از آنا ماریا دریگا و همکاران سال 2023 دقیقاً این پیوند را کاوش می کند. 12 کار هرکول را نه به عنوان دستاوردی نیرومند فیزیکی، بلکه به مثابه نمادهایی از مراحل کسب هوش هیجانی مشخص می کند. بر اساس تعریف سالوی و مایر، هوش هیجانی توانایی تشخیص، نظارت و هدایت هیجانات برای راهبرد فکری و رفتاری است. مهارتی که در زندگی روزمره، روابط تصمیم‌گیری و حتی رشد معنوی نقش حیاتی ایفا می‌کند. در این چارچوب هر یک از 12 خوان هرکول درسی از هوش هیجانی را به ما می‌آموزد. خوان‌ها به ترتیب این چنین درس‌هایی را به ما می‌دهد: 1. شیر، غلبه بر خشم و غرور، آغاز خودآگاهی و هدایت غرایز به جای سرکوب کردن یا رها کردن آنها. 2. هیدرای 9 سر، ریشه‌کن کردن تمایلات مخرب با آتش عقل، نه جنگ با علائم ظاهری. 3. گوزن طلایی، تمرین صبر، احترام و شهود، درس خودکنترلی، تأمل در برابر واکنش‌های تکانشی. 4. گراز، شناخت و کنترل تمایلات خودخواهانه برای رشد اجتماعی و همدلی. 5. استبل‌ها، استفاده از خلاقیت و نوآوری در حل مسائل پیچیده عاطفی و اجتماعی. 6. پرندگان گوشخوار، مواجهه با ترس‌های ناخودآگاه با کمک خرد و ابزارهای آگاه سازی. 7 و 8. گاو و اسب‌های آدمخوار، هدایت تکانه‌ها، افکار ویرانگر با عقل، نه نابودی آنها، یادگیری کار تیمی و مدیریت هیجانات در روابط. 9. کمربند هیپولیتا، ساخت اعتماد و همدلی مبتنی بر احترام متقابل، نه پیش داوری یا فریب. 10. گاوهای گریون، رهایی از دلبستگی‌های مادی برای دستیابی به تعادل عاطفی و تصمیم‌گیری‌های معنادار. 11. سیب‌های طلایی، جستجوی دانش عالی با هماهنگی بدن، عقل و هیجان و کمک به نیروهای فراتر از خود. 12. سگ 3 سر هادس، پذیرش و هدایت ترس‌های عمیق ناخودآگاه و دستیابی به وحدت عاطفی، اتصال جامع با خود و دیگران و جهان. این سفر 4 تحول روانی را برای انسان به همراه دارد.
1. خودآگاهی. خوان‌های 1 تا 4. شناخت سایه‌های درون. 2. خودشکوفایی. خوان‌های 5 تا 8. تحقق پتانسیل‌های پنهان. 3. فراتر رفتن از خود. خوان‌های 9 تا 11. عبور از خودمحوری و ماده‌گرایی. 4. وحدت عاطفی. خوان 12. ذوب شدن در یک پارچگی با جهان. پیام نهایی از این 12 خوان: دشمن واقعی ما خود بیاموزشی است. هیجانات سرکوب شده‌ای که بدون راهنمای عقل باعث تخریب ما می شود. جهان تغییر کردنش فقط با تغییر کردن خود امکان پذیره. ورود به چالش‌های سخت زندگی از ما فردی قوی تر می سازه. به قول نیچه، آنچه تو را نمی کشد تو را قوی تر می سازد. حالا تو برایم بگو، آیا آماده 12 خوان خودت رو طی کنی؟ این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن و کانال رو سابسکرایب کن تا از برنامه بعدی مطلع باشی. برنامه بعدی کاملا متفاوت و جذاب است. همان چیزی است که تو می‌خوای. تا درودی دیگر، بدرود.